میگم آقا، یه دقیقه وایسا. من راجع به هوش مصنوعی نمیگم، خیلی ترسناک و دارکه. پس فردا یه جای منم میگیره. بابا اینطوری هم که انقدر جو میدن نیست، حداقل الان نیست. چه میدونم 10 سال دیگه شاید بشه، ولی الان قراره بهمون کمک کنه. حالا این ویدیو رو شما بگو، من قول میدم جای شما رو نگیره. قول میدی؟ بله بریم قول زد. دادی یا بریم. 3 2 1. سلام، سلماز فارسی هستم. خوش اومدیم به یه برنامه شیزدلی دیگه با معرفی بهترین های هوش مصنوعی. اگر طی 2 سال گذشته یه سرچی داخل اینترنت کرده باشین، متوجه همه‌گیر شدن هوش مصنوعی میشین. همه جا دارن راجع بهش صحبت میکنن. آقا این هوش مصنوعی چیه؟ که مادر خود بنده چند روز پیش صدام کرده میگه بیا 2 تا هوش مصنوعی بر من دانلود بکن که بتونی تو کارهای خونه به من کمک بکنه. برای همین دارم بهتون میگم که پیدا کردن هوش مصنوعی درست و درمون واقعا کار سختی شده. چرا؟ به خاطر اینکه الان اومدن مثلا یه اپلیکیشن برای حل ریاضی سوم دبستان درست کردن. اسمش چی گذاشتن؟ حل ریاضی با هوش مصنوعی. اصلا آدم عصبی میشه به خدا. زمان ما اصلا اینا نبود واقعا. پس امروز اومدم بهتون 3 تا اپلیکیشن معروف و باحال معرفی بکنم که کار کردن باهاشون راحته، از همه مهمتر مجانیه و کلی باهاش میتونیم حال بکنیم. چت جی پی تی، همه آتیشا زیر سر همین اپلیکیشنه. محصول شرکت اوپن ای آی و از معروف‌ترین هوش‌های مصنوعیه. این اپلیکیشن میاد تمام امکانات نسخه وب در اختیار شما قرار میده. از اون ور چون از مدل پردازش زبان طبیعی برای پاسخ به شما استفاده میکنه، انگار داره یه آدم جوابتون رو میده. از این اپلیکیشن میتونین برای جمع‌بندی، خلاصه نویسی و پاسخ سوالاتون استفاده بکنین و همینطور میتونین داخلش موزیک بسازین. ولی یه پیشنهادی بهتون میدم، اگر برای کارهای خیلی خیلی مهمتون دارین از این اپلیکیشن استفاده میکنین، لطفاً از 1-2 تا منابع دیگه هم چک بکنین چون امکان خطاش زیاده. این هوش مصنوعی مجانیه که نسخه 3 و 5ش در دسترسه، ولی اگر میخواین از نسخه آپدیت شدهش استفاده بکنین که هم سریعتره هم بهتره و یه سری قابلیت‌های بهتر بهش اضافه شده، باید ماهی $20 هزینه پرداخت بکنین. Good morning. Watch me. دومین اپلیکیشنی که میخوام بهتون معرفی بکنم کوپایلوت یا دستیار خلبان یا کمک خلبان، محصول شرکت مایکروسافته. مایکروسافت اومد 80 میلیارد دلار، خیلی پول دارن، به شرکت اوپن ای آی داد و نتیجه شدش همین اپلیکیشنی که الان دارم بهتون میگم. به ادعای شرکت مایکروسافت این اپلیکیشن از موتورهای چت جی پی تی برای کمک به ما استفاده میکنه، ولی یه سری مزیت‌ها و قابلیت‌ها نسبت به اون یکی اپلیکیشن داره. اینه که وقتی شما واردش میشین میبینین یه فضای خیلی قشنگی دارین واقعا. یعنی اون سازنده اون اپلیکیشن واقعا وقت گذاشته براش. دومین مزیتش این هستش که با استفاده از موتورهای هوش مصنوعی دال ای 3 برای شما عکس میسازه. یعنی شما عکستون رو بهش میدین، موضوع عکس رو یعنی بهش میدین، اونم براتون میسازتش. یه سری قابلیت خیلی باحال دیگه هم داره. یه مثال براتون بزنم. شما میخواین برین سفر، بهش میگین کی و کجا، اون بهتون اون مکانا رو نشون میده، مکانای دیدنیشو. شما میتونین ازش استفاده بکنین و لذت ببرین. این اپلیکیشن هم مجانی هستش، ولی اگر بخواین از نسخه پروش استفاده بکنین، برای این هم باید $20 هزینه پرداخت بکنین. آخرین اپلیکیشنی که میخوام امروز بهتون معرفی بکنم محصول شرکت گوگل هستش به اسم گوگل جمینای. در اواخر سال 2023 یه بروزرسانی خیلی بزرگی شرکت گوگل انجام داد که قابلیت‌های این اپلیکیشن رو زیرو رو کردش و یه سری آپشن‌ها بهش اضافه شدش که بین رقبا حرفی برای گفتن داشته باشه. ولی مهمترین مزیتی که این اپلیکیشن داره، قابلیت یکپارچه شدنش با اکوسیستم گوگله. به چه صورت هستش؟ برای مثال شما یه سوال از این اپلیکیشن میپرسین، اون پاسختون رو به صورت فایل در گوگل داکس شما ذخیره میکنه. یکی دیگه از ویژگی‌های باحالی که داره این اپلیکیشن اینه که وقتی جواب به شما میده، منبعش هم ذکر میکنه و در صورت نیاز یه ویدیو هم از یوتیوب به شما نشون میده. از دیگر قابلیتاش که من به شما پیشنهاد نمیکنم ساختن عکسه. میتونید خودتون برین امتحان کنین ببینین. واقعا افتضاحه. ولی مهمترین برگ برندش
همون ادغام شدنش با اکانت های گوگل و استفاده از سرویس هاشه. برای کسایی که از سرویس های گوگل استفاده میکنن این برنامه خیلی خیلی باحال و خوبه. امروز سعی کردم داخل این اپیزود بهترین های هوش مصنوعی رو بهتون معرفی بکنم که اگر بتونین به بهترین نحو ازشون استفاده بکنین تو کارهای روزانه واقعا میتونن کمکتون بکنن. ببینم تا الان شما از هوش مصنوعی استفاده کردین یا یک کدوم از این اپلیکیشن هایی که بهتون گفتم و داخل گوشیتون داشتین؟ اگر داشتین برای ما کامنت بذارین. کانال ما رو سابسکرایب کنین، زنگوله اون پایینم روشن بکنین. خدافظ. 3 2 1 الان از کجا بگم سرمز فارسی بگم؟ برای همینه میگم همه گیر شده و پیدا کردن یه هوش مصنوعی درست و درمون واقعا کار سختی شده. نفسم گرفت دارم هرس میخورم. همه آتیشا زیر سر همین اپلیکیشنه. محصول شرکت اوپن ای آی و از معروف ترین هوش مصنوعی است که باعث همه گیر شدنش شده. و از معروف ترین هوش‌های مصنوعی و باعث همه گیر شدن شده. همه گیر شدن و باعث همه گیر شدن شده. چرا همه گیر شدن شده؟ چت جی پی تی و همینطور از بهترین قابلیتاش اینه که شما میتونید داخلش عکس بسازید. عکس نیست، موزیک. این هوش مصنوعی که بهتون معرفی کردم نسخه 35ش نسخه مجانیش. این هوش مصنوعی که بهتون معرفی کردم نسخه 35ش چون نمیتونم بگم نسخه رو. آخرین اپلیکیشنی که میخوام امروز بهتون معرفی بکنم محصول شرکت گوگل هستش. در اواخر سال 2023 یه روز این اپلیکیشن سعی کردیم تو این اپیزود از بهترین های هوش مصنوعی به شما معرفی بکنیم تا بتونید این خانه شادمونه هست. آشپزخونه ساعت 1 نصف شب. اوج گرفته بودم.